یه لحظه که ساعت می‌چرخه نمیره حالا مثل این جام مزمن سرفه. That's right. یه پیام تو دوست دارم. زحمت. یعنی چی می‌خوای بگو؟ حسن آباد بریم. اینجا هیچی تو بازار 15 زد تومن 4 بسته 30
معنی یک 10,000 شاخبان نمیتونی باید بگیرم خانم برو داخل همه مدل مردان افکار همه مدل مردان افکار خانم برو داخل لباسه سامنه ببرم دونه دونه کارا رو بلد بزنی نکشید خانم رو مین نره خانم راحتی ها خونگی ها راحتی ها آبزار آخرش بیا اگه تو جانباز شدی